برای به مملکت ترانزیتی تبدیل دادن، حالا حکومت تاجیکستان در ساحه نقلیات 12 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی را با مبلغ بیش از 9.6 میلیارد سومانی تطبیق کرده ایستاده است که در دایره آنها زیاده از 1500 کیلومتر راههای بین المللی بنیاد کرده می شوند. لایحه ساختمان راه ماشینگرد دوشنبه باختر از جمله آنهاست و کار در این مسیر در مرحله انجامیابی قرار دارد و به استقبال 30مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار داده می شود. مسافه عمومی راه اتومبیلگرد دوشنبه باختر 73 کیلومتر بوده. در اینجا شروع از سال 2017 کارگران و متخصصان محلی و خارجی با استفاده از تکنیک و مکانیزم زمانوی بیش از 95% کارهای اساسی را به انجام رسانیدند. امروزها نوسازی راه ماشینگرد دوشنبه باختر در دو مرحله با سطح و صفت بلند ادامه داشته از جانب متخصصان ساحه صفت کارهای ساختمانی پیوسته نظارت کرده می شود. تا امروز جهت تطبیق مرحله اول لایحه که 33.2 کیلومتر را تشکیل می‌دهد، تخت و هموارکنی، منفرش‌کنی قبط یکم، گذاشتن دیوارهای حمایوی، قبورهای آبگذر، بنیاد تکیه دیوارها، کارهای مربوط به روشن‌نمایی و دیگر تدبیرهای اساسی با سهم مسئولان و متخصصان مرکز تطبیق لایحه‌های تجدید راه‌های وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان با صفت بلند به انجام رسانیده شده است. در تطبیق مرحله یکم لایحه ساختمان و نوسازی راه اتومبیلگرد دوشنبه باختر زیاده از 200 نفر کارگران و متخصصان ساحه با استفاده 68 تکنیک و مکانیزم معاصر راهسازی فعالیت نظررس دارند. عین زمان با استفاده از امکاناتی فراهم گردیده کارگران با بنیاد و نوسازی پل‌های ماشین‌گذر، راه‌های پیاده‌گرد و کشیدن خط‌های افقی مشغولند. در قسمت‌های دیگر مرحله یکم منفرش‌کنی قبط دوم راه با استفاده تکنیک‌های زمانوی وسعت می‌یابد و متخصصان کوشش می‌نمایند که انشاءات مذکور را با صفت بلند در وقت معین شده ساخته به استفاده دهند. در دوره لایحه مذکور غیر از تجدید از نسازی 33.2 کیلومتر راه ساختمان انشاءات سونی اینچنین نصب خط روشندهی آفتابی از استفاده انرژی آفتابی در نظر است. غیر از این با انرژی آفتابی تامین نمودن 2 عدد بنگاه طبی، 1 عدد مکتب مؤسسه تحصیلات میانه عمومی در ناحیه رودکی و ناحیه خراسان در نظر است. تطبیق آن جزئیات لایحه روزهای نزدیک آغاز کرده می شود. راه اتومبیلگرد دوشنبه باختر از 2 سمت حرکت به 4 خط حرکت رسانیده شده. پهنایی راه از 23 تا 27 متر را تشکیل می دهد و پس از تطبیق لایحه راه از کاتگوری سیوم به کاتگوری 1B گذرانیده می شود. طبق اطلاع در مرحله یکم ساختمان 4 پل ماشین‌گذر عملی گردیده. در این مسیر همزمان بنیاد گذرگاه‌های روی زمینی و زیر زمینی برای پیاده‌گردان و انتقال چارپای و تکنیک‌های خواجگی دهات به نقشه گرفته شده است. در این سمت نیز کارها با سطح و صفت بلند ادامه دارند. غیر از این برای بهتر نمودن اینفراستراکچور راه طبق نقشه در دوره تطبیق ساختمان خانه مادر و کودک، بزرگشاهی موسمی، توقفگاه و نقطه سانیتری با نقشه گرفته شده عملی کرده می شوند. با مقصد استوار نگاه داشتن راه کارهای خاکنی که زیاده از 2.5 میلیون متر مکعب را در بر میگیرد به انجام رسانیده شده است. به حالت امروزه کارهای منفرش‌کنی جریان دارند و تنها در قسمت چهارراهی رودکی لاهور کارهای زمینی در سطح نهایی قرار دارد و روزهای نزدیک در آنجا نیز کارهای منفرش‌کنی به راه آماده می شود. در مرحله دوم لایحه ساختمان و نوسازی راه اتومبیلگرد دوشنبه باختر تا امروز کارهای تخت و هموارکنی و منفرش‌کنی قبط یکم راه پر را به انجام رسانیده شده است و امروزها با سهم کارگران و متخصصان محلی و خارجی اسفالت‌کنی قبط بالایی راه، ساختمان راههای پیاده‌گرد، گذاشتن دیوارهای حمایوی و اجرای دیگر نشاندادهای لایحه ادامه دارد. در مرحله دوم لایحه نزدیک 40 کیلومتر راه پر را نوسازی کرده می شود. کارگران و متخصصان در روند نوسازی به صفت کارها دقت مخصوص ظاهر کرده تلاش می نمایند که ساختمان اساسی راه را تا جشن 30 سالگی استقلال دولتی به انجام رسانند. در این مسیر بنیاد و نوسازی 9 پل ماشین‌گذر نیز در اساس لایحه عملی کرده شد. راه دوشنبه باختر مرحله 2 قریب 40 کیلومتر را در بر میگیرد. راه مذکور دارای 46 عدد قبور آبپرتا که امروز قبورها پوره ساختمانشان به انجام رسیده است. عین حال ما در کیلومتر 58 قرار داریم که در اینجا کارهای منفرش‌کنی قبط بالایی ادامه دارد. پیش از آغاز کدام نمودی کاری که نباشد مسئله ساختمانی از لابراتوار پوره گذرانیده می شود.
با طلبات‌های استانداردی ساختمانی اگر جوابگو که باشد برای آغاز نمودن کارهای ساختمانی از طرف مشورتچی اجازه داده می شود و پودرچی کار را سر می کند. 9 پلی که در لایحه وارد شد، ساختمان همین 9 پل پورا به انجام رسید. درازی عمومی پل‌ها قریب 560 متر را تشکیل می‌کرد. بنیاد نوسازی راهی ماشینگرد دوشنبه باختر اهمیت اقتصادی و اجتماعی داشته در بهتر گردیدن سطح زندگی اهالی و رشد اقتصادیات مملکت زمینه واقعی می‌گذارد.